على محمد وآله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآن. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. قد أفلح من زكاها
فكذبوا فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله العلي العظيم. تشکر میکنیم از آقا سید فیصل عزیز که با صدای بسیار زیبا و ملک فضای ما رو اطراگین کرد. این اتفاقا پیش میاد، یه برنامه زنده است، لایو. من پشتم به شما بود تشکر کردم، آن رو به شما از آقا سید فیصل تشکر میکنیم، لطف کردن مجلس ما رو اطراگین کردن. مجددا به همتون خوش آمد میگم، شب یلدا هم بهتون تبریک میگم برای اینکه اینقدر باصفایید، اینقدر باحالید و اومدید و میخوان یه عالمه برنامه‌های خوب و فان و سرگرمی داشته باشیم. به افتخار خودتون یک کف مرتب بزنید. مرتبه؟ خب من قبل از هر چیز میخوام که مجددا تشکر کنم از مجدد اسلام صابری و اعضای محترم برد و اینکه در اول برنامه‌مون میخوام دعوت کنم از سرکار علیه خانم افسر نور محمدی که تشریف بیارن در مورد برنامه امروز و کلا تاریخ شب یلدا برامون توضیح بدن، کف مرتب بزن. مجلس آماده است، نگفتم دست دادم. به افتخارشون یک کف مرتب بدیم. سلام. یه سلام دیگه بابت همگی، علیک السلام. حالتون خوبه؟ خوش آمدید. انشالله که شب خوبی رو در پیش داشته باشیم و همگیتون سلامت، دل خوش تا سال دیگه با سلامتی و دلخوشی و ایمان و اعمال دینی مورد قبول و سلامتی همه عزیزاتون. سلام. بر چهره پرزنور مهدی صلوات. من اول مطالبم از حضرت مهدی علیه السلام یاد میکنم که به مجلس ما انشاءالله سر بزنن. فرقی نداره وقتی ما به یک امر طبیعتی که خداوند برای ما پیش آورده، شب رو طولانی، 1 دقیقه حتی طولانی بودنش از امور نظم خداوندیه و ما به این علت اینجا جمع شدیم که دور هم باشیم. دور هم بودن ما خودش یک عبادته. انشاءالله با همکاری هم دیگه، با بودن با هم از این مجالس بیشتر خواهیم داشت. قبل از هر چیز انشاءالله هفته بعد شب به مناسبت شب سال نو اگر همکاری کردیم، امشب با همکاری شما این برنامه رو دوباره برنامه سال نو خواهیم داشت، چون بچه هامون اینجا هستن و انتظار دارن ما در یک مرکز دینی و فرهنگی و دوستانه بچه هامون رو میاریم و
براشون خیلی بهتره. انشالله اگر شرایط جور داریم، برنامه رو جمعه داریم، ولی خب همکاری همه رو هم میخوام. ببینید یک مطلب کوچیکی رو خداوند به ما 1 دقیقه رو که در این شب اضافه شده، با این 1 دقیقه ما اینقدر برامون مهمه، به خاطر اینکه 1 دقیقه بیشتر داریم استفاده میکنیم از این زمان. یک مطلب خیلی کوچیکی هست که نمیدونم اولیا بوده، از انبیا بوده، چه کسی بوده، اسمش یادم نیست. وقتی اسرائیل اومد جونشو بگیره گفت من ثروتم رو به تو میدم، طلاهامو به تو میدم، به من 1 هفته مهلت بده. گفت نمیشه. گفت سلطنتم رو به تو میدم، 1 روز به من مهلت بده. همینطوری تمام ثروت و فامیل و همه چیزشو میبخشید. آخر گفت فقط 1 ثانیه به من مهلت بده. گفت نمیشه. گفت من میدونستم که تقدیر الهی زمانی که تعلق بگیره نمیشه، ولی خواستم به مردم برسونم که حتی اون 1 ثانیه قدر زندگیتون رو بدونید. ما الان با این جمع شدن دوره هم انشالله تقدیر میکنیم از زندگی، از همه خوشبختی هایی که خدا به ما داده. تشکر میکنم از دوستانی که من فقط اینجا دکورم، ولی آقای حسینی، خانم حسینی، خانمای دیگه خیلی کمک کردن. شکریه خانم، عزیزانی که کمک کردن، اگر یه موقع اسمشون رو ندونستم شرمنده، ولی با همکاری چند تا از خانم‌ها، مخصوصاً خانم حسینی و آقای حسینی، این برنامه تعلق گرفت و دست بزنید. پیشنهادم از طرف عزیزا بوده، حاج آقا هم که لطف کردن پیشنهاد دادن و برای هفته آینده و اگر برنامه‌مون موفق باشه انشالله سال نو ایرانیمون و شب عیدمون هم همینطور، منتها با همکاری بیشتر عزیزا. سحر با باد میگفتم حدیث آرزومندی، خطاب آمد که واثق شو به الطاف خداوندی. دعای صبح و آه شب کلید گنج مقصود است، بدین راه و روش میرو که با دلدار پیوندی. قلم را آن زبان نبود که سر عشق گوید باز، ورای حد تقدیر است شرح آرزومندی. الا ای یوسف مصری که گردد سلطنت مغرور، پدر را باز پرس آخر کجا شد مهر فرزندی. جهان پیر رعنا را ترحم در جبلت نیست، ز مهر او چه میپرسی در او همت چه میبندی. همایی چون تو عالی قدر، حرص استخوان تا کی، دریغ آن سایه همت که بر نااهل افکندی. در این بازار اگر سودی است با درویش خرسند است، خدایا منعمم گردان به درویشی و خرسندی. ماشاءالله. تشکر میکنم از همگی. من از برنامه‌ای که انجام میشه بعداً باز یه بار دیگه خدمتتون میرسم، اون موقع دیگه تقاضای کمک و برنامه‌هایی که در نظر هست. خیلی ممنونم از آقای حسن آقام که با نمک و شیرین میخوان این برنامه رو اجرا کنن. تشکر میکنم. به افتخار خودتون همگی دست بزنید. دست شما عالی بود. عالی. ساویا لطف نمودی، قدحت پرمی. با تشکر میکنیم از خانم افسر نور محمدی عزیز. ما چون مهمونای خارجی هم داریم، I want to take a moment. Hi ladies and gentlemen, I want to say welcome to our event. Thank you for joining us. Congratulations for Yalda night, and congratulations in advance. Merry Christmas and Happy New Year, and wish you happy holidays. Thank you. من میخوام دعوت کنم از خانم آتنای عزیز که تشریف بیارن با یک کف مرتب.
گفتن که تو تنها اونجا هستی خیلی بی‌نمک و لوسی، ایشون بیاد که جذابیت برنامه بیشتر بشه. خیلی ممنون خانم حسنا تشریف آورد. یه بلنگو داریم، بذار من شعر کنم شما. Hello, good evening. Salam alaikum. How is everyone doing tonight? Great. Good. You guys excited for tonight's program? We have a lot of good things planned for you. All right. So first, we're gonna put your attention over here to the video. If we can hit the lights. هر سال شب یلدا خونمون یه رنگ‌روی دیگه‌ای داشت. هر سال شب یلدا خونمون یه رنگ‌روی دیگه‌ای داشت. بعد از اینکه من و آقام رفتیم از این دنیا، شب یلدا دیگه شب یلدا نشد که نشد. تنها چیزی که میتونست به این خونه زندگی دوباره بده اومدن یه بچه تو این خونه بود. Just wanted to make sure everyone's awake. Oh yeah. ما بیدار شدیم. دوباره بیدارم کردیم. هر سال شب یلدا خونمون یه رنگ و بوی دیگه ای داشت. بعد از اینکه من و آقام رفتیم از این دنیا، شب یلدا دیگه شب یلدا نشد که نشد. تنها چیزی که میتونست به این خونه زندگی دوباره بده اومدن یه بچه تو این خونه بود. اما داداشم و زنداداشم هیچ وقت بچه دار نشدن. ولی شب یلدای امسال فرق داره. آخه داداش و زنداداشم به حرف دلشون گوش دادن و حضانت یه دختر بچه دوست داشتنی رو قبول کردن. یه شب طولانی کنار اونایی که دوستشون داری و دوست دارن و تو خوشحالی، جای یه چند تا مسافر قدیمی پیش ما خالی. تو شب یلدای منی دیوونه یه دوست داشتنی، لبای تو رنگناره و اندون شیرینیش کم میاره، پیش بوسای تو که غم نداره غم نداره غم نداره. تو شب یلدای منی دیوونه یه دوست داشتنی، لبای تو رنگناره و اندون شیرینیش کم میاره، پیش بوسای تو که جنس یاره جنس یاره جنس یاره. تو مثل بارونی تو دل مهمونی، دلم میمیره واسه تو که جونی. توی شب یلدا که نمیشه فردا، دلم میره با تو تا ته رویا. تو شب یلدای منی دیوونه یه دوست داشتنی، لبای تو رنگناره و اندون شیرینیش کم میاره، پیش بوسای تو که غم نداره غم نداره غم نداره. تو شب یلدای منی دیوونه یه دوست داشتنی، لبای تو رنگناره و اندون شیرینیش کم میاره، پیش بوسای تو که جنس یاره جنس یاره جنس یاره. تو شب یلدای منی.
خب اول با یه جوک شروع کنیم ها. بچه شیر و پلنگ چی میشه؟ شیلنگ. آخرین دندانی که در دهن انسان دیده می شود چه نام دارد؟ دندان مصنوعی. Okay, so tonight we are here for Shabbat Yalda, and so I'm sure everyone knows what Shabbat Yalda is about. You've all heard the different traditions, you've celebrated them. So I'm just going to go through a brief little thing about Shabbat Yalda, and then we're going to go into some interesting facts that I found, that it turns out that this has been celebrated since the Stone Age with different cultures. So Shabbat Yalda is obviously the longest night of the year. It's the coldest night of the year. It's also called Chelle, which means 40. It's the first of the 40 days that are the coldest. We normally set a table like this, and we have nuts, dried fruits, pomegranates, of course watermelon. And it's said that if you eat summer fruits, such as the watermelon and the pomegranate, that it prevents you from getting sick for the rest of the year. And the pomegranates also, they represent the cycle of life and regeneration. So Yalda comes from the pre-Zoroastrian god of creation and light. And basically it's when the darkness is defeated by the sunlight. Hello. Salam. I think that was the darkness calling me. So, and then normally we have a table like this, and it's a kursi, which has heat underneath it, and everyone goes underneath, puts a blanket on their foot, they celebrate with friends and family. So basically the coldest night of the year, the longest night of the year, you celebrate it with the warmth and the love of your friends and your family, and you get through the night like that together. All right, can I ask the parents to have the kids either go in the room or go do the activities over there so everyone else can listen and enjoy? فارسی هم بگم؟ اوکی. من فارسیم حاضر نبود، واسه همون خیلی افتضاح خواهد بود الان، ولی شب یلدا طولانی ترین شب سال هستش و چله یعنی 40 روزی که سردترین 40 روز شروع میشه از این نقطه به بعد. معمولا دسامبر 21 شروع میشه. معمولا ماها با انار و هندونه و میوه های تابستونی شروع میکنیم که میگن اگر اینا رو بخوری هم خوشبختی میاره به خاطر اینکه میوه های تابستونی و سال دیگه خوب در میاد. Like you can grow them better and also مریض نمیشی. بعد اون مثل همه که یادشونه خونه مادر پدر بزرگ میرفتن زیر کرسی قشنگ غذا میخوردن و حال میکردن و الان خیلی چیز بزرگ شده توی ایران. خیلی کیک های قشنگ هندونه‌ای درست میکنن و اصلا آدم کف میکنه میبینه. خیلی قشنگه. و شب یلدا شبی هستش که از اسم خدای creation and light چراغ creation یعنی نور خدای نور و شبی هستش که تاریکی رو کوبوند. So now on to the interesting stuff. So some of the stuff that I researched, I was really interested, and I couldn't believe I didn't know this stuff before, but basically the winter
solstice. So in the northern hemisphere, we're expecting the winter solstice, and now that's when the sun is the farthest point, southern point of our sky. So this creates the shortest day, the longest night, mild, and then there's different names. There's different cultures that celebrate this. They call it winter, they call it Yule, they call it the longest night. And all cultures around the world, they have a way of celebrating this. And this goes back thousands and thousands of years back to the Stone Age. At the same time that we're in the northern hemisphere and we're having our winter one, those in the southern hemisphere are having their summer one. So they have the longest days and the shortest nights. So that we're on complete opposite poles. So why is this such a powerful time? Obviously, there's something about it that every culture for all these ages has been celebrating it. So how did the ancient people experience the changing of the seasons? So to the ancient observers, it appeared that the late summer and autumn, the sun was getting further and further away from them. During this time, it was getting colder and colder. And those nights were getting longer and the days were getting shorter. In some of the far northern areas, especially near where there's almost 24 hours of darkness. And it's a really dramatic change, especially back then when they really didn't know what was going on. So here's like a description of what it's like in Norway, let's say. So in Norway, the northern parts of Norway, the winter solstice is hardly solstice? I'm saying it wrong, aren't I? Solstice, okay. Is hardly a day at all. So, but rather a short moment of light bluish light at midday before the night once more settles and the sun is not seen. So to the ancients, it must have appeared as if a wolf of darkness was catching up on the sun. Or she, in fact, had scrummaged by shining a bleak light from the wolf's belly. So it was almost like they thought that the sun, a wolf had come and swallowed it up and had opened its mouth, and that little glimmer of blue light that you would see would be the sun inside the wolf's belly. So this is a time of great darkness for many cultures, and it is of significance because it marks the turning point at which the sun seems to begin moving backwards towards the earth, or in other words, back then they thought it was emerging from the wolf's belly, signifying the victory of light over darkness, just like how we said earlier that the Aryans in the past believed the same thing. So after the winter solstice, the days gradually begin to lengthen along and still have 2 or 3 months of cold weather ahead of us. We now know that the spring is starting to come. And once it has passed, we are moving away from autumn and towards spring. So because of this, the winter solstice festivals and celebrations in ancient times were filled with great joy. So people had huge bonfires and they lit to represent the sun, kind of like how we do at Çarşamba Suri, or is it Çarşamba Suri. Same concept, and the sun is life-giving warmth and heat. They started decorating their homes with pines at this time, and herbs and pine cones and other natural elements to make the atmosphere more welcome and merry to celebrate. So there's some fascinating ways, this is where it gets interesting, I promise. There's some fascinating ways that different cultures celebrate the winter solstice, and I want to share some of those with you. So for example, so the Neolithic period, where most of the cultures were matriarchal, basically it was a system where women were in power. So in the political system, the women were the ones who made all the rules and the men followed them. Kind of like how it still should be, but whatever. This is towards the Stone Age era. So the leaders and the healers were primarily women in this culture. So back then, when the earth was much colder and the reindeer were much more widespread, there was reindeers everywhere that you would go.
they would call the reindeer the mother reindeer. And people used to follow these reindeers everywhere they went because they would go in herds. People would follow them because that's where they got their milk, their clothing, their food, their shelter. Everything was from these reindeers. And the reindeer mother was associated with fertility, motherhood, regeneration, and even rebirth of the sun was associated with her. So at the winter solstice, it was believed that the reindeer mother was one who fled up to the sky and brought the sun back down. So interestingly, among the reindeer, the males, they lose their antlers during the winter. So only the females have the antlers during the winter times. So any reindeers that don't have the antlers are female. So, you know, like reindeers that are pulling Santa's sleigh, they're all females. You never know. Another tradition is that the Lithuanian and the Latvian goddess of the sun, whose name was Saulė, was said to fly across the heavens on a night of winter solstice in a sleigh being pulled by horned reindeer. So she would throw pebbles of amber, and that symbolized the sun because amber is the color of the sun, into people's chimneys. And now you can kind of see where the connection comes. Santa Claus throwing presents down the chimney, this is where it originated from. And also another interesting note is the corsi that we make, we have ambers in there. So all of these are linked together. Oh, there we go, right there. There's a corsi, and inside of it there's coals and amber. So it's all kind of linked together, and it's really interesting. So let's see. So did you know that the traditions of burning a Yule log and decorating a tree, like how we do at Christmas, and going to people's houses and singing carols, those can be tracked back to the Norse people. So those are the ancient Scandinavians. Somebody close that door. So for these cultures, the name Yule came from an Old Norse hole, which means basically a wheel. So that's where Yule came from. It means a wheel. And so the significance is, from an ancient viewpoint, the sun was like a wheel that rolled across each day. And it seemed that the wheel was so far away and the sun was growing dim. So Yule time was a time of year when the wheel of the seasons was at its lowest point. It was ready to rise again, and it sunk to its lowest point, ready to rise again. It's a time for feasting, giving gifts, dancing, baking cookies, breads, cakes. What does that sound like? It sounds like Christmas, right? And people would decorate their homes with paper cutouts, wooden toys, straw animals, and that's how we decorate for the holidays. Another interesting fact, Yule lasts 12 days, beginning tonight on Yalda. And that's where we get the tradition of the 12 days of Christmas. And the first Yule, solstice night, was called the Mother Night because it represented the rebirth of the world from the darkness of winter, and it practiced at ancient times Yule. So what they would do is they would make an oath to a bear, and it was the totem animal of two gods. And so, anyway, long story short, the point is when they would do this, that's where our New Year's resolutions, that's where that came from. So I'm going to wrap up now. Bringing in the pine tree, that's also the Norse people, and they would decorate it and put gifts under it, and that tree represented, it was the sacred cosmos tree of life, and that's where we get Christmas trees now and bring them in. So the Yule log would burn all night, and that would signify that life continues even after the great darkness, Yalda, once it passes. And pieces of the logs were kept for protection throughout the years. And that kind of sounds like how we have the Chish. It's the same concept. So the success of the return of the sun and its warmth for the growing season was very critical and important for the people of ancient times, because without growing season, without the right
sun and the right rain, they wouldn't have enough food for the upcoming year. So it was really important to celebrate when the sun would come back and honor it. But even today, even with our conveniences of going to the grocery store and being able to buy products, the sun is still really important for us. So consider this amazing explanation of the importance of the sun by master herbalist David Crow. He says, and I quote, "The sun creates energy." Promise I'm almost done. "The sun creates energy that is necessary for all of life on our planet. And the plants take in the sunlight through photosynthesis, and the sunlight then provides the life force that the plants need to live, grow, thrive, and reproduce. That plant is still running on sunlight." So when we eat food, whether we eat fruit that we take in that has sunlight, or eating the animals that ate the plant, we are eating the sunlight that the plant took through the body during photosynthesis. And when our digestive system, this part's interesting, when the digestive system actually processes the food, the sunlight from the plant is released in our bodies and is actually combusted into fire into our digestive system. So that's where the warmth of our body comes from. So long story short, I'm going to wrap this up now for the 4th time, I know. It's just really, okay, we're done. We're really done. I swear, I promise. I'll get off the stage. The sunlight is literally the life force you and me and every living thing on earth live off of. Our body's heat, the warmth of our body, is sunlight burning within us. So we need the sun, and we want to celebrate the sun this time of year, and that is why we are all here tonight. Shab Yalda Hamid Mubarak. Sorry for taking up so much of your time. Okay, یه جوک دیگه هم بگم تا نرفتم. نه باشین اینجا تشریف نبرید هستین شما. Okay, so کدوم گفت؟ بذار من این جوک بگم. Thank you so much Athena for long story short. So long story short, guys. دنیله رو گفتم؟ دنیله گفتم. دنیله دو بار فیلم. Okay, so let's say a riddle. How about that, okay? That has a prize. بگو کشت جایزه. هر چی بگی جالبه. شباهت بین نون سوخته و آدم غرق شده چیه؟ این جایزه داره. این جایزه داره ها. به انگلیسی. انگلیسیش هم بگو. So what's Shabbat? So what I can't even speak English tonight. So a piece of burnt toast and somebody who's drowning, what do they have in common? Anyone? Any guesses? So دوباره شباهت بین نون سوخته و آدم غرق شده چیه؟ این نون سوخته است که داخل توست مونده و آدمی که داخل آب مونده. چیکار دوتا چه اتفاقی افتاده؟ درسته درست گفتم. کلا جوابش هست فرقش اینه که هر دوتا رو دیر آوردن. به اتفاق آمین. Thank you so much, Athena, for your great speech. باش همینجا تو جان stay here. خب بری حاله باش به افتخار خودتون و آتنا خانم یک کف مرتب بزنید. من یادم چقدر با کلاس شدم این چیزا رو نداشتم تا حالا. داده بهم یاد دادن چجوری اینو ست کنم. بکنم انتظار دارم من اینجا برقصم احتمال یا آهنگ گذاشتم. یه همه کار باید بکنیم. ما برای شادی دل شما حاضریم همه کار بکنیم به افتخار خودتون که اینقدر باصفایی یک کف مرتب بزنید. همش به من میگن که شعرهای حافظ رو میخونی. من خودم از پسر حافظ شعر میخونم. میگن که شب یلدا کنار یار بودی، شب یلدا کنار یار بودی، به او دلبسته و بیمار بودی، شپشهایش گرفتی از سر شب، تو نادان مگر بیکار بودی.
خب یه برنامه ویژه داریم امشب که میخوام دعوت کنم از یکی از خانم‌های فعال و فوق‌العاده و درجه‌ای که مرکزمون که تشریف بیارن اینجا و برای ما یه شعر و یه دکلمه قشنگ درباره شب یلدا و مناسبت این ایام بخونن. میخوام با دستای گرمتون بدرقه بکنید از سرکار علی خانم مریم حسینی تشریف بیارن اینجا. من اینو به شما نمیدم، اون بلندی آشنا رو. حسین حسن این بلندی رو قدم مانده که پاییز به یغما برود، این همه رنگ قشنگ از کف دنیا برود. دو قدم مانده که پاییز به یغما برود، این همه رنگ قشنگ از کف دنیا برود. هر که معشوق برانگیخت گوارایش باد، دل تنها به چه شوقی پی یلدا برود. گله ها را بگذار، گله ها را بگذار، ناله ها را بس کن. روزگار گوش ندارد که تو هی شکوه کنی. زندگی چشم ندارد که ببیند اخم دلتنگ تو را. فرصتی نیست که صرف گله و ناله شود، تا به جنبیم تمام است تمام. مهر دیدی که به برهم زدن چشم گذشت، یا همین سال جدید باز کم مانده به عید. این شتاب عمر است، این شتاب عمر است، من و تو باورمان نیست که نیست. زندگی کام به کام است و بس است، زندگی گاه به نام است و کم است، زندگی گاه به دام است و غم است. چه به کام و چه به نام و چه به دام، زندگی معرکه همت ماست. زندگی می‌گذرد، زندگی گاه به نان است و کفایت بکند، زندگی گاه به جان است و جفایت بکند، زندگی گاه به آن است و رهایت بکند. چه به نان و چه به جان و چه به آن، زندگی صحنه بیتابی ماست. زندگی باید کرد، زندگی گاه به راز است و ملامت بدهد، زندگی گاه به ساز است و سلامت بدهد، زندگی گاه به ناز است و جهانت بدهد. چه به راز و چه به ساز و چه به ناز، زندگی لحظه بیداری ماست. زندگی لحظه بیداری ماست. زندگی باید کرد. بیایید بذر عشق در دل هم بکاریم و بگذاریم لبخندمان گرما بخش دلهای یکدیگر باشد. یلدایتان مبارک.
MashaAllah. یه دست محکم. That was Mariam's first time getting up here. من مایکم نزدیک جان بابا ماشاءالله. از صبحم کار کرده برای تشکر از خانم مریم حسینی، عالی بود، یعنی فوق‌العاده بود. به افتخارشون یک کف مرتب دیگه بزن. خب ما میخوایم که مسابقه برگزار کنیم، جایزه بدیم. من ادامه بدیم. شما اصلا خب مجددا تشکر. نه باز همینجا چون جا قوت قلب هستیم باش. خب میخوایم 2 تا مسابقه داریم، یعنی 2 تا مرحله میخوایم مسابقه برگزار بکنیم و قسمت اول مسابقه همون هست. جایزه آقا حامد رو دادی نه دیابش؟ آها خیلی. بعد میخوایم مسابقه برگزار کنیم. خب سوالاش هم خیلی ساده است. اولیش یه تست هوشه. ببینید چند تا کار البته تو انگلیسی همزمان انگلیسیش هم میشه بعدش بگی این دسته در چند تا کارگر هستن که اینا کسایی که مهندس مثلا استراکچر و سیویل هستن شاید بهتر بتونن جواب بدن این معما رو. چند تا کارگر هستن و قرار هستش که یه دیواری رو بسازن. این دیوار جای مکزیکو نیست، یه دیواری رو قرار بسازن. تا اینجا معنیش رو. So there are several engineers and they want to build a wall and it's not Trump's wall, it's a different wall. و قرار هستش که قول دادن هر روزی 2 برابر روز قبل کار کنن. And they have promised that every day they're going to work twice as much as they have the day before. خیلی خوب. خب روز ما قبل آخر چقدر از دیوار ساخت؟ یعنی قرار شده 40 روزه بسازن، اینم بگو. Okay, so they're planning on building this in 40 days. آها. روز 39م چقدر از دیوار ساختن؟ So on the 39th day, how much of the wall have they built? خب یکی از جوابا رو شنیدی، حالا بقیه نظرشون چیه؟ یه دور از اول به فارسی کاملا بگو، منم یه دور از اول به انگلیسی میگم که همه بفهمن. چند تا کارگر میخوان این دیوار رو بسازن. قرار شده که هر روز 2 برابر روز قبل کار بکنن و 40 روزه دیوار رو تموم بکنن. روز 39م چقدر از دیوار رو ساختن؟ 76%. یکی از جوابا خیلی هم دقیق بود. دیگه چی؟ یکی میگه 1/3. تا الان جوابا این بوده 76%، 1/3، 1/2. ها؟ بله بفرمایید. So say it one more time in Farsi so I can translate it. There are several workers. They are gonna build a wall, and they're gonna finish it in 40 days. And they said each day we're gonna do twice as much as the day before. So on the 39th day, how much of the wall have they built? There's a lot of unknown in it. How high is it? How long is it? What is it? I mean, there's a lot of unknown. بفرمایید شما. خب جوابشون نصفه، یه جواب 1/3 هم داشتیم و یه جواب هیچی از خانم زیا و دیگه چی؟ بله 50%. یه دونه 50% داریم. نصف بیشتر. یه دونه 33%، هم 1/3. 2/3. بذار آخرین بارم بگم بابا این چند تا کارگر گفتن آقا این دیوار رو میسازیم، حالا ارتفاعش مهم نیست و قول دادن هر روز 2 برابر روز قبل کار کنن و روز 39م که قرار شده 40 روزه بسن چقدر از دیوار رو ساختن؟ روز 39م تموم شده چقدر از دیوار رو ساختن؟ کارگرشون آمریکایی باشه مکزیک. خب من جواب درست بگم، جواب درست نصف دیواره، چون روز 39م روز ما قبل آخر نصف دیوار ساختن که روز آخر 2 برابرش میسازن و تمومش میکنن. So the answer is on the 39th day they built 50% of it because the next day they would have built 100%.
on the 40th. به افتخار اون کسایی که جواب گفتن نصف دیوار یک کف مرتب بزن. خب خانم اومده تشریف میارید جایزه ها هم بدید. بله جون جدی میزن؟ خیلی بله درسته. 2 تا 1 3. از یه دید فنی ریاضی هم بخوایم حساب کنیم به اون کسایی که جواب 1/3 هم دادن هم جایزه میدیم. به اونا هم افتخار اونا هم کف مرتب بزن. راست میگن آقای مهندس میرافتم راست گفتن. یه مقدار ابهاماتی هست توی سوال ولی هر دو تا جواب درسته. خب معمای دوم خیلی ساده تره. از این معماهای خیلی ساده میگن که اون چیزیه که به اندازه فیله ولی وزن نداره. So let me translate that in English. So what is the weight and the size of an elephant? No, not the weight, not the weight. The size of an elephant, but does not weigh anything. هوا. نه. دقیقاً بگو exactly. What is exactly the same size as an elephant, but it does not weigh anything? Any guesses? Yes. بله به افتخار بگیشید. سایه فیله که به اندازه اونه. به افتخارش این کف مرکب. Elephant's shadow. بله. خب یه سوال دیگه هم اینه که چه چیزیه که ما توی صبحانه و نهار نمیخوریم؟ So what do we not eat? دیگه جواب سریع دادم به افتخارشون. تو ترنسلیت کن اشکال نداره. So it was what do we not eat during breakfast and lunch? what is the answer? فرصت بدیم که اونایی که فهمیدن جواب بدن. دوباره بدیم. So what do we not eat during breakfast and lunch? جواب یونیک نداره. Dinner. جواب یونیک. دینر. شما موافق بودین؟ خب 2 نفر جواب درست دادن. خیلی خوب. خب آماده خانم نورمحمدی. اول من دعوت می‌کنم از خانم دکتر نایی تشریف بیارم بعد اون دیوار جایزه تشریف بیارین جایزت می لطفا به افتخارتون. دست بلند. این از این حاصل شما تشریف میارین جایزه ها رو بدین لطفا بعد از این کنیم عکس بگید. عکاس ندارین؟ عکاس کیه؟ عکاس عکس گرفتین. خب به اون کسی که گفتن 1/3 آقا مایی بودن 1/3 هم درسته چون 2 تا 1/3 میشه 2/3 درست میشه و آقا تشریف بیاریم به افتخار آقا مایی. نرگس خانم گفتن من نرگس خانم تشریف بیارید جواب 1/3 درست. 1/2 چی شد پس؟ اونم درست. چطور میشه؟ بستگی داره که کارگر مکزیکی باشه یا ایرانی. تشویقش کنین دست بلند. بله افتخار نرگس خانم. خب برای سوال بعدی کسی که اول به فارسی گفت شام میشه بگین کی بود؟ چرا به 1/2 اجازه ندادید؟ دادیم 1/2 اول ایشون گفتن. اول از همه ایشون گفتن. بگیم بفهمید من متوجه نشدم. بفهم آقای مهندس بفهمید به افتخار آقای میرافتا بفهمید خواهش می‌کنم. برای شما فرمودین خیلی خانم من دعوت میکنم تشریف بیارن اینجا که جواب شامو درست گفتن به افتخارشون. فقط بیحال این بابا یکم دست بزنید کف یلداست. بابا جمعه شب دقیقه تعطیل این کار نمیرین خوشحال باشید. کار روز تعطیل تقریبا انشالله. علی خانم میخوان هدیه‌اش رو تقدیم کنم به آتنه ها به افتخارشون. آقا اون سوالی که جوابش میشد شام
جواب دینر رو یکی از دیگه از حضار هم دادن. خانم زیا هم جواب دینر رو تایید کردن با سر گفتن که دینر درسته. خانم زیا تشریف بیایید. You answered right, dinner. Please. Oh, okay. We wait for you. خب در خانم که جواب سایه رو دادن من نمیشونم. سایه فی. قرمز پوشیدن بفرمایید بله. بالا. خانم قرمز تشریف بیارید. بله افتخارش. Everyone has cakes in their hands and can't clap, huh? خانم رو بچه رو نشستیم عزیز. احسن خانم. انگلیسی بگیم. به افتخار خانم زیا هم یک کف مرتب بزنیم. A round of applause for her. خیلی ممنون. Congratulations. خب خیلی آهنگ رو بچه. خب ما خب ما بچه شد خب میخوایم که یه کار فان انجام بدیم. میخوایم که مشاعره انجام بدیم. اونم جایزه داره. قبلش برنامه دیگه هست و برنامه زنده است دیگه بعض وقت عوض میشه. قبلش میخوایم یک فال حافظ بگیریم. لطفاً همتون نیت بکنید لطفاً و یک فال حافظ بگیریم و ببینیم که چی میشه برای سال 2019. ما دو نفر اینجا هستن که واقعا من میدونم که خیلی به شعر و ادبیات فارسی هم علاقه دارن هم مسلط هستن، همین که میتونن این کار رو انجام بدن. یکی از این افراد که خیلی به ادبیات فارسی و شعر فارسی و مخصوصا حافظ خیلی تسلط دارن، منم واقعا مثل یک مرید دوستشون دارم، آقای دکتر مسعود عجمی هم. به افتخارشون یک کف مرتب بزنیم. و ایشون از من خواستن که حافظخوانی امسال رو یه بزرگوار دیگه که ایشون هم هیچی کم ندارن در شعر و ادبیات فارسی انجام بدن. پس دعوت میکنم و شما هم با دسته گرمتون دعوت کنید. این چقدر با کلاس من دستم اینجا میگیرم، حس این خلبانا و کاپیتانای پرواز دارم. مثلا بعدش شما میگم کابین ردی فور تیک آف، اینجوری هست. خیلی خوبه، خیلی با کلاس. اینو بازم بیارید از دفعه. ببخشید من این بحث بلندگو رو مطرح این مطلبی رو بگم. آموزی فرمودن که ما برای مسجد داریم یه سیستم صوتی خیلی فوق‌العاده و خفن می‌خریم که مبلغش از $5000 و قبلا $2500 از این پول جمع‌آوری شده و بعد از عنایت خدا ما یک نگاهی هم به دسته سخاوتمند شما داریم که انشالله بتونید توی موضوع و همه مسائل و مخصوصا برنامه اسپانسر شدن امشب لطف بکنید و به مرکز خودتون کمک بکنید. خب با دستای گرمتون خواهش میکنم دعوت کنید از خانم دکتر ناهید تشریف بیارن اینجا برای ما. دست یک کف مرتب به افتخار خانم دکتر ناهید روزی طلب. بفرمایید. So right now we're going to tell our fortune for the future, this upcoming year, with Hafiz, Khanum Nahid. A round of applause for her again, please. نیت یادتون نروید. So whatever intentions in your heart, say it to yourself, and she's gonna pick the fortune. دست بگیرم بهتره. آقا دست بگیرم بهتره. دست بگیرم بهتره. نه میگیرم اشکال. با سلام خدمت همه عزیزان و تبریک شب یلدا. من یه شعر از حافظ شیرازی براتون میخونم و اینو امیدوارم که هر نیتی که داشته باشید این از دلتون این شادی رو در دلتون بندازید. بیا تا گل برافشانیم و می در ساغر اندازیم،
فلک را سقف بشکافیم و طرحی نو در اندازیم. اگر غم لشکر انگیزد که خون عاشقان ریزد، من و ساقی به هم تازیم و بنیادش براندازیم. شراب ارغوانی را گلاب اندر قدح ریزیم، نسیم عطر گردون را شکر در مجمر اندازیم. چو در دست است رودی خوش، بزن مطرب سرودی خوش، که دست افشان غزل خوانیم و پاکوبان سر اندازیم. صبا خاک وجود ما بدان عالی جناب انداز، بود کان شاه خوبان را نظر بر منظر اندازیم. یکی از عقل می لافد، یکی طامات می بافد، بیا کین داوری ها را به پیش داور اندازیم. بهشت عدن اگر خواهی بیا با ما به میخانه، که از پای خمت یک سر به حوض کوثر اندازیم. سخندانی و خوشخوانی نمی‌ورزند در شیراز، بیا حافظ که تا خود را به ملکی دیگر اندازیم. توجهتون، انشالله که شب بسیار خوبی داشته باشیم. ماشاءالله. تشکر سپاس از خانم دکتر ناهید روزی طلب. خیلی جالب. من داشتم از پیدا میرفتم بالا، خانم نورمحمدی فرمودن یه جوک بگید. دیدم تقریبا دفعه و بعد از صحبت شما شد. الان آمادگی نداشتم. الان خیلی مواظب باشه وقتی جوک میگه یه جوری جوک بگید که خدای نکرده به کسی بر نکنه. خب تشکر از خانم دکتر روزی طلب و کل خانواده روزی طلب که برای مرکز زحمت میکشن. عرض کنم که خیلی ممنون خانم دکتر. من نیت کردم خیلی هم واقعا شعر و غزل خوبی از حافظ اومد. من میخوام دعوت کنم دوباره از خانم نورمحمدی تشریف بیارن، یه نکات خیلی کوتاه لانگ استوری شورت میخوام براتون بگم. من در قبلش خانم نورمحمدی مسئله رو بگم. همونطور که خودتون اطلاع دارین یک بنیادی هست توی ایران به نام بنیاد مینو که مال دختران کمتوان و نابینا هست توی ایران. اینها یه فاندریزینگی داشتن ویکند هفته گذشته و خیلی دوستان لطف کردن اومدن و معنوی و مادی حمایت کردن. من مجددا میخوام بگم که اینجا یه مقداری ترشی و مربا اینا هست از کارهای همین دختراتونایی که تمایل دارن از اینا خریداری بکنن و اگر هم با دستان سخاوتمند و مهربانتون میخواید به این دخترات توی ایران که نابینا و کمتوان هستن و نیاز به ویلچر دارن کمک بکنید، واقعا اجرتون با خدا. چون اینها و همه نیازمندایی که توی اینجا هستن توی ایران هستن بعد از لطف و عنایت خداوند به دستان مهربان و سخاوتمند شما نیازمند هستن. این ترشی ها و این مرباها رو این میز این طرف کنار مسجد چیندن کسانی که تمایل دارن خرید کنن به افتخار خودتون که اینقدر سخاوتمندید و خانم نورمحمدی کف مرتب بزنید. Long story short, let me just translate real fast what he said. There's a table set up in the corner over there. It's for a charity for girls who need wheelchairs. I believe they might be deaf. They just need durable medical equipment in Iran. So if you would like to buy something, that's where the money will be going to. So here is my mom. Long story short, it's genetic. پند حکیم محض ثواب است و عین خیر، فرخنده آن کسی که به سمع رضا شنید. حافظ وظیفه تو دعا گفتن است و بس، در بند آن مباش که نشنید یا شنید. عزیزا من به خودم اجازه دادم که بیام اینجا اولا از محبت دوستان برد هست. 15 سال ما این مجلس، این برنامه، این همه اینا رو داشتیم. 15 سال شاید ما از کلرمان شروع کردیم این مسجد رو، این کامیونیتی رو، این مرکز فرهنگی رو و من شاید
آقای میرافتاب رو نمیگم، 2-3 نفر، من بیشترین شب و زمانی که اومدم من بودم. همه اینا هم میدونم. یعنی اگر کسی هم نبوده من هر مرتب اومدم اینجا. برای همین نیست. برای این به خودم اجازه دادم که قصه شرح حال شرایطمون رو به شما راحت در بیون بذارم. من میگم اگر دوست داشتید، ما این برنامه رو که ترتیب دادیم بورد نمیتونه تقبل کنه، با کمک شخصی خودمون چند نفر و انتظار دارم که با کمک شما اون پر بشه و حتی برای برنامه‌های بعدی هم انشالله اگر خواستین دوست داشتین. این امشب استقبال شد، من تونستم اون هزینه‌ای که مصرف شده، تازه ما ساده ترین خرجا رو کردیم، نخواستیم خب زیاد بشه، ولی چون دوره هم هستیم، همه یک دلیم، همیشه همدیگر رو میبینیم. ما الان امروز 10 تا فیلم از فامیلای ایرانمون برای شب یلدا گذاشته بودم، دلمون میسوخت ولی دلخوش بودیم که میاییم اینجا با شما که همیشه در عبادت و ماه رمضان و امام حسین هستیم، با شماییم، به ما بیشتر خوش میگذشت. برای همین من ازتون خواهش میکنم اگر دوست دارید این برنامه ادامه پیدا کنه، به من مسئولیت دادم. اگر دوست دارید الانم زحمت میکشید، من از شما میارم یک کیسه ای هست، یه باکسی هست که کمکاتون رو بعضی از عزیزان خیلی ممنونم. آقای هوشمند کیک رو که $150 بوده زحمت کشتن، آقای دکتر حسین شاهنگیان آجیل رو زحمت کشتن، آقا رضا هندونه رو گرفته، خانم آقای یکی از دوستان آقایی که الان اسمشون خاطرم نیست پول دادن و بعضی از خانم‌های عزیزم هم $20 به من دادن، ازشون ممنونم. عزیزی $40 داده، ولی من پول احتیاج دارم. اگر میخواید این برنامه ضربه‌ای به برنامه‌مون نزنه و ما ادامه بدیم، راحت به شما دارم میگم سنتر از این به بعد برنامه‌های محرم، برنامه‌های امام حسین، برنامه ماه رمضان، شب‌های عید مخصوص 14 معصوممون رو ممکنه به گردن بگیره با بودجه‌ای که داریم. ولی اگه برنامه‌هایی مثل کریسمس رو، چون کریسمس ما هیچ پولی جمع نکردیم و $1000 خرجمون شد، کسی پول نداد، این ضربه به پول مسجدمونه. برای همین ممنون میشم ازتون، من پررویی نمی‌کنم، خودتون محبت کنید، میام خدمتتون و ممنون میشم که کمک کنید تا من پول امشب رو تکمیل کنم و برای شب عید و شب سال نو هم انشالله همین کار رو دوست داشتید که این برنامه ادامه پیدا کنه. و معذرت میخوام اینو میگم چون همتون مثل خواهر برادر ما هم راز و هم درد و هم راه هستیم، به هیچکی نباید فشار بیاد و مسجد نباید اذیت بشه. خیلی ممنونم ازتون، پوزش میطلبم. تشکر از همتون. Just a short summary of what she said. Events like tonight, the mosque does not have enough money to take it out of the budget. So basically it's everyone's chipping in that makes events like tonight happen. We have not raised the money to cover what we've spent tonight. We did everything very basic, and the point is just for everyone to come join together. My mom was saying if you go on your Instagram and on your Facebook, you'll see all your family members in Iran have their pictures of their like Yalda cakes up and this and that. Well, who do we have here? We have each other. We have here. This is what we have, and in order for us to keep having events like this, if everyone can pitch in, even if it's $5, $10, whatever you can do. Some people give $500, some people give $1,000, but even if it's $5 and you can chip in, it all adds up, and we can keep going with these kind of events. Thank you. خانم محمدی خیلی ممنون، تشکر. خانم محمدی گفتن چرا درس دادید؟ به خاطر که درس دادم، به خاطر اینکه you were so honest, straight and genuine. تشکر به افتخارشون. و من حالا به خاطر اینکه
اولین کسی که باید توی مرکز ازش تشکر بشه خود شماهایید که با حضورتون معنوی و مادی حمایت میکنید. مرکز مال خودتونه و دارید از خونه دوم خودتون حمایت میکنید. تشکر بسیار بزرگ اول از خود شما بزرگوارا و تشکر دوم هم من میخوام از این هرم مدیریتی مسجد در رأسش حجت الاسلام صابری و اعضای هیئت محترمه بورد جناب آقای مهندس میرافتا و آقای شاهنگیان، سرکار من یادم رفت اول بگم سرکار خانم افسر محمدی، آقای دکتر پیمان، آقای دکتر افشان، آقای سید کاظم مندانی، آقای سید مردان قادری، از همه اینا تشکر میکنیم که بالاخره مالن، جانن و قدمن زحمت میکشن و بسیار خالصانه و در راه رضای خدا بدون هیچ ششاش مالی به این مرکز کمک میکنن. به افتخار این اعضای محترم بورد، آقای صابری و خودتون که اینقدر باحالید یک کف مرتب بزنید. من یه تشکرم بکنم از اینکه که چقدر این آهنگای بک‌گراند فوق‌العاده بود. I'm not sarcastic, that was great و عالی بود. یه تشکر ویژه هم از دیجی علی بکنیم به افتخار علی آقای حسینی. اگه اونا دیجی علی دارن ما دیجی علی داریم به افتخارشون. به افتخار هر دو تا دیجی ها. خب عرض کنم که آماده هستید که یک مشاعره باحال انجام بدیم. ما 2 تا قسمت از برنامه مونده. این مشاعره جایزه داره، جایزه های نفیسی هم داره. اون قرمزای جلو هستن، این 3 تا قرمزای جلو خیلی نفیسن. برای مشاعره است و بعدش هم پایان بخش برنامه‌مون صحبت‌های گوهربار حجت الاسلام سید صابری مراد من و خیلی از شما هستن و اینکه انشالله ایشون میان صحبت میکنن و مجلس رو ختم میکنن. قسمت آخر مشاعره است. 2 تا بلندگو داریم. آنچنان شما میرید تو خانوما لطفا. من میگم تو آقای من بلندگو ندارم. سید از من بگید. یکی چیز میشه بدین لطفا به سید علی آقا. فاطمه جان thank you so much. یعنی عالی بود. You're great like always. به افتخار آتنا خانم کف مرتب بزنید. It's really hard to translate half this poem in English. به خاطر همین دیگه ببینید توی خانوم‌ها و آقایون کسی که بیشترین و بهترین شعرها رو بخونه به 3 نفر جایزه تعلق میگیره. ما حساب میکنیم ما خواهی نمیبره باش نوبت شما باشه. شما تو خانوما باشید. آره من آقایون اگر خواستن شعر بخونم من اینو خیلی اینو دوست دارم. خیلی واقعا دلم نمیاد درش بیارم ولی خب درش بیارم. آقایون که خواستن شعر بخونن من این بلندگو رو خدمتشون میبرم. آقایون واقعا خیلی سخت این بلندگو قدرتی جاذبه داره سید. خب اولین شعر رو شروع بکنیم و من یه شعر خودم بخونم. میخوام از همتون تشکر کنم که زحمت کشیدید تشریف آوردید. پیشاپیش تشکر بکنم که میخواید از این مرکز حمایت بکنید برای اسپانسر شدن این ایونت ها. من اول شعر رو میکنم بعد از خانوما شروع میکنیم که آره با اون حرف آخر اون بیت شعر یه شعر بخونم. من هم چجوری تشکر کنم. همون شعر که مثل اولشو برای خانوما من خوندم از همه بهتر بود. میخوام اینطوری از همه شما بزرگوارا تشکر کنم. ساقیا لطف نمودی قدحت پرمی باد که ز تدبیر تو تشویش خمار آخر شد. آخرش ده دال دست از طلب ندارم تا کام من براید، یا جان رسد به جانان یا جان ز تن براید. بله درسته، یا تن رسد. آقا این شعر خیلی قشنگه. دست از طلب ندارم تا کام من براید، یا تن رسد به جانان یا جان ز تن براید. دال علی آقا شما نمره بده خب خانم یک. دوش وقت سحر از غصه نجاتم دادن، بندران ظلمت شب آب حیاتم دادن.
دیدم که ملائک در میخانه زدن، گل آدم بسرشتن و به پیمانه زدن. دال آقایون. دال آقایون. خانوما اجازه دادن که شما شعر بخونی آقایون، بفرمایید. یک، دو، تا نه حافظ هر شاعری اصلا شعر نو باشه. سه، شعر نو باشه. پیدا شد تا پنجم خانوما ببرن. در این بازار اگر سودی است از درویش خرسند است، خدای آمانه گردن به درویشی و خرسندی یا آفرین. یا یکی از ابیات هم شعر که خانم یا یا اون آخره. شما چه تشریف بیارید؟ آره میام جلو سیممون نمیرسه. یا صبح گمگشته باید کمان غم نخور، جلوه احزان شود روز گلستان غم نخور. آفرین. ره آقایون. 4 3 چیه حرفشه باید دیگه میفرمایید؟ ره. اونجا دارن دست بلند میکنن. آقا ره. نه پیدا شد. نه بابا. راهی بزن که سازی با آهن تمام زد، شعری بخوان که با آن وقت گران تمام زد. چی بود آخرش؟ قرار مشاهده 10 دقیقه باشه، 3 دقیقهش گذشته. دال بود. خرابات مقام نور خدا میبینم، این عجب این که چه نوری ز کجا میبینم. میبینم. 4 3 میازار موری که دامه کش است، که جان دارد و جان شیرین خوش است. خانما که دانا بود توانا بود هر که دانا بود، به دانش دل پیر برنا بود. دال 4 دال دوش دیدم که ملائک در میخانه زدن، سر هر مرد کچل رو بر 6 ماهه زدن. نه این مال پیسر حافظ بود، درسته؟ مال زدن دل بر 6 ماهه زدن. در بیابان گرد شغل کرده پایی زد، قدم سرزنش ها گر کند خار مغیلان غم ره آقایون. آقایون خجالت هر کی از شعر نو باشه، کهنه باشه. 2 و پیدا شد. بله ره پیدا. تو سر بنت به بالین، تنها مرا رها کن، ترک من خراب شبگرد مبتلا کن. نون آخرش نون. 4 3 نون 2 1 پیدا شد. 5 دقیقه دیگه همین مونده. نون نه همین لباس نشان آدمیت، تن آدمی شریف است به جان آدمی. آفرین. مصر اول دومش رو جابجا کردم ولی خیلی ذوق شاعرانه قشنگی بود. خیلی قشنگ بود. حالا اشکال من چیزی نگم. ته آقای دکتر سعید ساده بکنم تمام واقعا هر که دارم اینو خوندم آره یک خیلی سخت‌تر. یه حساب نیست. ته 3 2 1 چرا ته پیدا شد. اینجا پیدا شد. خانما ببرند تو که از مهنت دیگران بی‌غمی، نشاید که نامت دهن نازنی. آدمی یا سید آقایون نمی‌بازم، من شرکت نکردم تو مسابقه. خانما کجایی؟ 4 3
خیلی سریع شما یار میپرده کمر بست به رسوایی ما تماشایی او شهر تماشایی ما اگر شرابخوری جرعه‌ای فشان بر خاک از این گناه که خیلی رسد به غیر چه با ببین خیرتون برسه همه مرکزمون بله چه با که چون سه خانم ها میبادن توانی دلی به دست آورد که ها توانی دلی به دست آورد کی توانی آفرین شکستن ها نمی باشد آفرین دال آقای بگید دال دوش مرغی به صبح می نالید عقل و صبرم ببرد و طاقت و هوش شراب ارغوانی را بلا در قدح بزنیم و سر عطر گردون را شکر بر مجمر اندازیم میم آقایون 4 3 2 1 خانم ها بردن یک نمره اضافه هنوز که نبردن اونا باید میم بگن باید خانم هم بگن یه نمره خانم ها اضافه شد نه خانم ها یک دونه آقا پیدا شد تو سه جان میم پیدا شده نه واقعا 3 دقیقه دیگه مونده میم پیدا کردیم میخوام بگم ما ز یاران چشم یاری داشتیم پس غلط بودن که میپنداشتیم میم ما نگوییم بد و میل به ناحق نکنیم جامعه کسی و درم خود از رق نکنیم آخ بازم میمه شما میم داریم این سری میبازیم ها این نمیرسه اونجا باش به این دفعه اینو میارم میم شعر نو بخون این دفعه برای من بده که اونا میگه بیار برای من اینو میبرم برای خانم شما جلوها رو پس بدی من از آن نبین تا 9 رو بدم تو 3 دقیقه که بس بخون مرا در دل درخت مهربانی به چه ماند به سر و خزانی تو در دل درخت مهربانی به چه ماند به خانمو یک نمره دیگه اضافه شد هنوز داره میخوره مثال دوم بشه بخون یکم بلندتر بخون مثال دوم چجور میکنه مرا در دل درخت مهربانی به چه ماند به سر به خزانی تو در دل درخت مهربانی به چه ماند به مستان مهربانی نقل ورکون که دوار ناکام ده همون که سید گفت یه بده اونجا برش خانمان آخر یا رب این نوگل خندان که سپردی به منش می سپارم هم چشم حسود چمن است؟ سپردی به منش می سپارم آخرش دست ننش به افتخار خودت این کم رو مرتب همین شه مونده آقایون باید شه بگن خانومه شه شعر از شه داریم با شب شروع میشه شاه شمشاه بدان خسرو شکنان مجدان شکنن من به همه سر شکنان نون 2 دقیقه دیگه دوستان ادامه میدیم نون هست خانم هست نباید بستن در چیز و کسته که دل برداشتن کاریست مشکل لام یه شعری هست بیت دومش با لام شروع میشه من بیت اولش هم بخونم میگه نردبان این جهان ما و منیست عاقبت این نردبان افتادنیست لاجرم هر که بالاتر نشست استخوانش سخت‌تر خواهد شکست ت نه بیت دومش هم بودم یهو بگم لاجرم تو که از مهنت دیگران بیغمی نشاید که نامد نهند آدمی
اینو گفتیم یه شعر دیگه. بله تا تو نگاه میکنی کار من آب کردن از عیب فدای چشم تو. این چه نگاه کردن. اون آقا ته آقا بده بده ترنم ترانه‌ای تو را عاشقانه‌ای. یا شعر نو بود. چی بود آخرش؟ عاشقانه ای یا شعر نو. یا علی یکی درد و یکی درمان پسندد، یکی وصل و یکی هجران پسندد. من از درمان و درد و وصل و هجران پسندم آنچه را جانان پسندد. همون شد دیگه آخری. از آقایون بذار من یه بگم که خانم‌ها به مشکل بخورن. میگن که خانم‌ها خوندن از آقایون بعد شعر میگه درد ما را نیست درمان القیاس. این سه نقطه است. هجر ما را نیست پایان القیاس. در بهای بوسه جانی طلب میکنند این دلستانان القیاس. این سه نقطه آره نه بابا چی سه نقطه است. اصلا آقا وقت تموم شد. آره ما موقع بگیم سه پیدا کنن دیگه. نداره سه نقطه هم داری شعر. ثواب روزه و حج قبول آن کس بود. آقا اصلا چی میگی؟ ما ضایع شدیم قبول. شما خوشحال باشید ما ضایع. ثواب داشتم ولی درست خوندن شعر. آخرش چی بود خانم؟ جان آیه تو جان یه دقیقه روش می آمد و رخساره برافروخته بود. تا کجا باز دل غمزده ای سوخته بود. دال در من بدمی من زنده شوم. یک جان چه بود سن جان من. یه بود این چه دست داشت بابا. چرا دست داد یا رب نظر تو بر نگردد. برگشتن روزگار سهل است. نمیذاریم به بازی از موبایلشون هم استفاده میکنن. دستم نداد قوت رفتن به پیش دوست. چندی به پای رفتم و چندی به سر شدم. با کله میره میشن شدم میمه. دوستان هر کن یه شعر دیگه هم بخونیم. یه بگیم ما بدین قلب پی حشمت و جاه آمدیم. از بد حادثه اینجا به پناه آمدیم. این بیان دکتر آنی هم شعر آخر این میم مال شما. نونم که دادیم. ما خود نمی رویم روان از قفای کسان میبرد. ما به کمند وی اندریم. حرفام یعنی از پشت سر طرف داریم. منم که شهری شهرم به عشق ورزیدن. منم که دیده نیالودم به بد دیدن. آره یه وقتمون تموم شده. همه نون داریم. نون داغه نون داریم آقایون. نیمایشی خوشر اشکال شعر نو باشه. از و کارای تن ساق گلی ای دریقا به برم میشکنم. میم بسه آقا مردان تموم شد.
سید جان آقا سید مردان یه نون ایشون میخوام برامون بخونن. نون بخون دیگر اکنون با جوانان ناز کن شما چرا؟ یه صحبتشون با خانم نازنین بود. خوش به حال نازنین. کی داره؟ الف بود آخرش. الف چه بخونی؟ عشق در چشمان من طوفان غم دارد هنوز خنده بر لب میزند تا کس نکند راست. یعنی شعر دستان به افتخارشون کرد. همیشه خانم‌ها برنده از اول مشخصه. آقایون خیلی عالی شعر خوندیم، خانم‌ها هم فوق‌العاده شعر خوندیم. به افتخار خودتون که اینقدر معلوماتتون بالاه، به افتخار خودتون این جمع مرتب بزنید. سیدون تشریف میارید جایزه‌هاشون. ما بعداً در آخر برنامه از سید و آقای مهندس میرافتان و خانم نورمحمدی استفاده می‌کنیم که کیک دارم بخورن. سید جان تشریف بیارید. خب من یک سوال بپرسم. من چند از این خانم‌ها رو میگم، هر به نظرتون بهتر بودن به افتخارشون دست بزنید. هر کی صدا دستش بیشتر بود برنده است. خوبه؟ خانم دکتر ناهید روزی‌طلب. ایمن خانم ایمن روزی طلب دکترشون ما قبولتون نمی دکتر افتخاری بهتون میدیم به افتخارشون. دست هر دو شبیه هم. بعد این خانومی که اونجا شعر خوندن شما خودتون معرفی میکنید. به افتخار خانم پری صدوقی هستی. خیلی خوب. به افتخار خانم فروغ علامت. به افتخار خانم فرهناز. اون شعر اشکالوت بخوندن. خب بین دو نفر برای آخرین بار قرعه کشی می‌کنید. به افتخار خانم دکتر ناهید روزی طلب. یه نفر از قلم افتاده. به افتخار شریف خانم عجمی. از آقا بفرمایید. شریف آقا تموم شد بفرمایید. من بفرمایید. یه بار دیگه به افتخار شریف خانم عجمی. خانم دکتر روزی‌طلب و ایمن خانم با هم مساوی بودن چون ایشون تو بخش قبلی جایزه گرفتن. از ایمن خانم هم دعوت کنیم تشریف بیارن و جایزه بود. دست شما بیشتر بود. من اینجا داور نیستم. سید جان از آقایون هم جایزه بدیم بهشون. آره چشم. اونایی که موافقن آقای دکتر سعید از همه بهتر شعر خوندن کف مرتب بزنید. به اونایی که موافقن آقای دکتر ابراهیم زاده شعر بهتر خوندن دست بزنن. اونایی که موافقن آقای مهندس امیر میرافتا بهتر شعر خوندن. بفرمایید مهندس. یه بار دیگه به افتخار آقای دکتر ابراهیم زاده دست بزنید. هیئت داوران آقای هر دوشون عالی بودن. آقای دکتر بفرمایید. به افتخار آقای دکتر. جایزه‌شون ویژه بود. خب هر چقدر از برنامه امشب لذت بردید و کیف کردید به افتخار خودتون و همه کسی که اینجا هستن یک کف مرتب بزنید.
میخوام دعوت کنم از بچه‌های نوجوانمون تشریف بیارن اینجا که هدیه بگیرن. تشریف بیارن آخر برنامه است. چه؟ باردستی. چشم کیک رو اول ببخش. کیک رو اول ببرو. چاقو داری؟ دست چاقو هم داری؟ افتخارشون بیحال بود یک کف مرتب اتفاق کیک خانم نور محمدی افتخارشون لیشن شما می قسمت دیگر شلوتون کنیم ببرونیم نه با تشکر کیک رو بریدیم. $300 من پول کم دارم. دستتون درد نکنه. به افتخارشون سیجان تشکر، خانم نورمحمدی تشکر. این نونهالا و نوجوانان میخوان کاردستی هاشون رو نشون بدن. شما لطف کنید بچه‌ها اینا رو بالا ببرید و به افتخارشون دست بزنید. بالا ببرید. سارا خانم درست میگم؟ به افتخار سارا خانم دست بزنید. انار طراحی کردم و هندونه. ما می‌بریم. خودتون معرفی کنید. کار بگیرید. اسمتون هم لطفا بگید بچه‌ها اسمتون هم معرفی کنید. هاویوز من اسمم امیرشاست. ماشاءالله امیرشا. یوسفم. ماشاءالله یوسف. اسم من ساراست. ماشاءالله سارا. یوسف ابراهیم زاده خوشتی. ایمان. سجود. ماشاءالله سجاد. لیلا. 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 به افتخار همه این نونهالای کف مرتب بزنید. یه تشکر ویژه از سرکار خانم آرزو نوایی، خانم سارا و خانم مهسا حیدری که کمک کردن حالا این کاردستی انجام بدن. و یه تشکر از بچه‌ها که زحمت کشیدن اینا رو درست کردن. بچه‌ها خیلی ممنون. Thank you so much guys. به افتخارشون کف مرتب بزنید. لطفاً خانم نوایی و خواهران حیدری تشریف بیارن. این جایزه‌ای هم برای اونها در نظر گرفته شده. لطفاً بفرمایید. خواهران حیدری، خانم نوایی و افتخارشون. آیا این مهندس بیان شما زحمت کشید جایزه هاشون داریم لطفاً؟ به افتخار خانم مهسا حیدری ایشون هستن. مهسا خانم تشکر. خانم سارا حیدری به افتخارشون و خانم نوایی خانم آرزو نوایی بله به افتخار خانواده نوایی. یه تشکر ویژه به خاطر اینکه لطف کردید اومدید با حضور شما مجلس ما گرم شد، مجلس ما جذاب بود. میخوام تشکر ویژه بکنم انشالله همگی تعطیلات خوبی داشته باشید با صحت و سلامت کنار خانواده بهتون خوش بگذره. به افتخار خودتون که اینقدر با صفایی کف مرتب بزنید. بچه‌ها این طرف و با دستای مهربونتون بدرقه بکنید
حجت الاسلام سید صابری که چند دقیقه صحبت کنه و مجلس با صحبت و نوای ملکوتی ایشون به اتمام برسه و ختم مجلس با ایشون باشه. به افتخار حجت الاسلام صابری هم یک کف مرتب بزنید. به افتخارش به سلامتی خودتون و آقای صابری که مقدمه صحبت‌های گوهربار ایشون باشه، یه صلوات محمدی هم ختم کنید. سیدم قبل از سخنرانیتون لطف می‌کنید به جایزه بچه‌ها هم لطف می‌کنید بدید. علی بچه ها همگی با هم قرار شده یلدا رو تبریک بگیم. آماده این؟ بچه ها آماده این؟ یلدا مبارک. 1، 2، 3 آفرین. تشکر بچه ها. به افتخار بچه های کرد. You guys just sit right here after you همین نوجوانا و نوجوانان آینده مرکز هستند و انشالله امیدوارم همه این نوجوانا در کنار خانواده سلامت باشند. اینجا دارید اینجا چی گرفتی بابا؟ واو Magic wand آقایون تحصیلات بسیار عالی پیش رو داشته باشید. به افتخار خودتون یک کف مرتب بزنید. یه مال منه. الله و برکاته. ماشاءالله شب بسیار پر خیر و برکت، پر از شادی و نشاط است. خدای مهربان به برکت این دلهای پر از شادی و سرور شما غمها رو از دل و زندگی اون کسانی که مشکلی دارند رفع و برطرف کنه به برکت صلواتی بر محمد و آل محمد. بسم الله الرحمن الرحیم. معاشران گر از زلف یار باز کنید، معاشران گر از زلف یار باز کنید، شبی خوش است بدین صحبتش دراز کنید. مجلس خلوت انس است و دوستان جمعند، مجلس خلوت انس است و دوستان جمعند، و ایکات بخوانید و صلوات بلند کنید. قال الله الحكيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. تبریک عرض میکنم شب یلدا رو خدمت همه شما خواهران و برادران گلم
ایشالله که خدا به شما طول عمر با عزت، با برکت و با سلامتی عطا کنه. تشکر میکنیم از همه عزیزانی که زحمت کشیدن، شب یلدای ما رو ساختن. ماشاءالله این میز و این برنامه‌های خیلی جذاب، همه خواهرها، همه برادرها، خانواده محترم حسینی که خیلی مایه گذاشتن، خانم کربلایی افسر، خانم نور محمدی، خانواده خانم سارا حیدری که در آیسیسی که زحمت کشیدن و به بچه‌ها آموزش دادن راجع به این سنت هزاران ساله ما. خدای مهربان از همه عزیزان، از شکریه خانم عزیز، بقیه دوستانی که شاید اسمشون در ذهنم نیست و زحمت کشیدن، قبول بکنه، بهشون برکت بده، بهشون سلامتی بده. همونطور که نشاط رو، شادی رو آوردن تو کامیونیتی، خدا همیشه دلهاشون رو و خانواده هاشون رو با شادی و سرور و نشاط مستدام بداره. برای سلامتیشون، برای سلامتی خودتون یه آخر شبی از او کفای مرتبتون بزنید. آی باری کرده حالا شد راجع به شب یلدا هست. خدا در قرآن در 91 جا راجع به شب صحبت میکنه. حتی خدا راجع به شب قسم میخوره، واللیل، قسم به شب. اصلا یک سوره ای هم داریم حتی در قرآن به نام سوره لیل. فرق لیل با لیله چی هست؟ لیل کی گفت؟ لیل یعنی یک شب، لیل یعنی مطلق شب. خدای مهربان حتی مسئله پدیده شب رو نه تنها راجع به زمین بلکه راجع به سایر کرات هم بیان میکنه در قرآن. یعنی شما میدونید همون گونه که خداوند راجع به مخلوقات عاقل در زمین صحبت میکنه، در آسمان ها هم صحبت میکنه. خدای مهربان میفرماید که و اذا نفخ فی الصور فصعق من فی السماوات و من فی الارض. زمانی که قیامت میشه و سور دمیده میشه، همه اون عقلدارهایی که در زمین و در آسمان ها هستن میمیرن. یعنی احتمال اینکه موجودات دیگری در کروات دیگری باشه از سوی قرآن رد نشده، بلکه یه جوری اسلایدلی تأیید هم شده. و همچنین راجع به مسئله شب هم خدای مهربان در قرآن بیان میکنه که این پدیده شب و روز انحصار به شماها نداره، در کروات دیگه ای هست. خداوند در قرآن میفرماید وَغْطَشَّ لَيْلَهَا و اخرج ضحاها. در سایر کروات هم این وجود داره. خدای مهربان در قرآن شب رو مزین کرده به سکنا، یعنی شب برای شما آرامش میبخشه. و همچنین خدای مهربان شب رو برای رشد معنوی خیلی بیان کرده. انا انزلناه فی لیلة القدر، روز نه شب. یا میفرماید که و اذ واعدنا موسی 40 لیله. حضرت موسی رفت برای اینکه به خدا تقرب پیدا بکنه، 40 شبانه روز عبادت بکنه. اون رو خداوند سبحان به روز نمیاره، به حساب شب میاره، 40 شب عبادت بکنه. خدای مهربان میفرماید و لیل اذا سجا، زمانی که این شب سفره تاریک خودش رو پهن میکنه. یعنی سفره یه چیزی توش داره دیگه. در شب شما چیزایی رو میبینید که در روز نمیتونید ببینید. برای اینکه زیبایی ستارگان، حتی سیاراتی رو شاید ما بتونیم ببینیم در شب. شما این نوری رو که در آسمان ها میبینید همش ستاره نیستن، ممکنه بعضیش سیاره باشه. در همین لس آنجلس اون مرکز ستاره شناسی که فری هم هست میتونید برید، یه وقتی بنده توفیق پیدا کردم رفتم و خودم یک ستاره ای رو با اون تلسکوپ بزرگشون دیدم که 44 سال از ما دور بود. 44 سال نوری از ما دور بود. خواهر و برادر، غفلت نکنید از نعمت شب.
در سنت ما این مسئله شب یلدا که اینقدر تأکید شده امتیازش هم همین هست که انسان از نعمت شب استفاده کنه. یکی از نشانه های انسان های باهوش این هست که انسان های باهوش از نعمت شب استفاده میکنن. حتما یک پاسی از شب رو به خودشون اختصاص میدن. روز که به خود شما غالبا اختصاص پیدا نمیکنه، کار میکنید با یک گروهی در یک تیمی در یک مرکزی، باید اون به اصطلاح فرمول رو پی بگیرید و بعدش هم اون وقف خانواده‌تون هست، وقف مسائل زندگیتون هست، مسائل اقتصادیتون هست. اما شب وقتی برمیگردید منزل و خانواده‌تون خواب هستن، اون زمانی که میرید آرام یک وضوعی میگیرید، این پوست به نشاط میاد، تر و تازه میشه، میرید کنار پنجرتون روی بالکنتون به آسمان نگاه میکنید، این ستارگان رو نگاه میکنید، اون آیه شریفه رو میخونید: ربنا ما خلقت هذا باطلا. خدایا این ستارگان، این آسمان، این کهکشانها رو تو بی خود خلق نکردی، اینا حکمت داره. خدای مهربان در شب درهای حکمتی رو به شما باز میکنه که در روز نمیتونید پیدا کنید. خواهر و برادر عزیزان من، صدا به همه میرسه؟ یه چند لحظه میفرمایند در شب درهای رحمتی براتون باز میشه که در روز باز نمیشه. خواهر و برادر، هر دانشی توی کتاب نوشته نیست، توی دانشگاه نیست. بعضی حکمت ها رو در سکوت به شما میدن. امیرالمؤمنین علیه السلام در حکمت 54 نهج البلاغه میفرمایند یکی از راه‌های رشد عقل و حکمت این سکوتی هست که انسان در شب میتونه اون رو به شکل تمام کسب بکنه. عزیزان، امشب برنامه بانشات شب یلدای شما مزین شد، منور شد. به انفاقی که کردید به مسجدتون، به مرکزتون کمک کردید. خدا خیرتون بده، خدا به شما برکت بده. امشب همتون شعر خوندید. یک شعری هم من بخونم: تا ننوشانم نگردد در مذاقم خوشگوار، تا ننوشانم نگردد در مذاقم خوشگوار، در قدح چون خضر اگر آب بقا باشد مرا. میگه که هرچی خدا به من نعمت بده، ولو آب حیات باشه. میدونید داستان آب حیات رو که حضرت خضر خوردند و عمر جاودان پیدا کردند. شاعر میگه اگر اون آب حیات هم یک قدحی به من برسه، من چطور میتونم از این آب حیات، از این نعمتی که اختصاصی خدا به من رسونده، منو دوست داشته، به من داده، به دیگران ننوشانم، تکخوری بکنم؟ تا ننوشانم نگردد در مذاقم خوشگوار، در قدح چون خضر اگر آب بقا باشد مرا. خیلی ممنونیم از این که همیشه شما کمک کردید این مرکز فرهنگی رو. خیلی ثواب بزرگی میکنید. هر جا انفاق میکنید بدانید خواهر و برادر، مستحق ترین جا و اون جایی که از همه بیشتر احتیاج داره این مرکز شما هست. هرچی بیشتر کمک برسه بیشتر رشد میکنه و نسل آینده شما در اینجا بیشتر اهل البیتی میشن. اجازه بدید که من هم به نوبه خودم تقدیر و تشکر کنم از همه عزیزانی که زحمت کشیدن. هر شب یلدا این مرکز عادت داشت که موقع خوندن اشعار یا دکلمه صدای خوش و دلنشین خانم عجمی رو بشنوه. اما امشب به جای خانم عجمی استفاده کردیم از صدای خانم مریم حسینی. برای سلامتی هر دوتاشون یک کف مبارک. باش. افسر خانم یه خورده ناراحتن، میگن $300 کم آوردن. از افسر خانم امشب ناراحت از این مسجد و از این مجلس برن. خیلی هم زحمت کشیدن. امشب شبیه که ما باید همدیگر رو خوشحال بکنیم، نه؟ بالاخره خوشحال کردن هم راههایی داره. حالا افسر خانم یه راهش هم اینه که ما بهتون میگیم انشالله درست میشه. یه راهش اینه از شما بگیرم. چشم. آقای کافی
یک جای سخنرانی کردن در شمال، سخنرانیشون هم خیلی چسبید و یه نفر از پای منبر گفت که انشالله موقعی داشتید تشریف میبردید بیایید منزل ما یک گونی برنجی ما خدمتتون تقدیم کنیم. مرحوم کافی میگن خب مجلس تمام شد و ما رفتیم در خونه این بنده خدا زمیندار برنج، گفتیم خب الوعده وفا، آقا دیگه اون گونی برنج. این آقا گفت کدوم گونی برنج آقا؟ و همونی که بالاخره توی مجلس شما وعده داده بودید، ما سخنرانی خوب، صحبت خوب، حرف خوبی زدیم، شما خوشت آمد، وعده دادید. ایشون هم با آقای کافی گفت بابا اونجا توی مجلس یه حرف خوبی شما زدیم ما خوشمون اومد، یه حرف خوبی هم ما زدیم که شما خوشت بیاد. حالا کمک کنید انشاءالله $300 هم درست بشه، جمع بشه. دعا میکنیم برای قبولی اعمال همه شما، صدقات و کمک های خیرتون. اللهم انا نسألك و ندعوك باسمك العظیم الاعظم الاعز الاجل الاکرم الهنا بحق قرآنك المستحکم و نبیك المکرم استجب دعاءنا یا الله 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 یا الله. خدا به احترام این شب قلم مهربان عفوت رو بر گناهانمون بکشان، فرج امام زمانمون معجل بفرما. خدا مریضان ملتمسین دعا شفای عاجل مرحمت بفرما. خدا حوائج همه حاجتمندان گرفتارها، حوائج و آرزوهای جمع حاضرین برآورده به خیر بفرما. خدا به این جمع با برکت، به این کامیونیتی مخلص توفیق و برکت فراوان بیفزا. از همه خواهران و برادرانی که زحمت کشیدن برای این مجلس باشکوه ازشون قبول بفرما. از این مجلس، از این دعا، از این نماز جماعت ثوابی به روح مادر، پدر، اموات، اساتید، حقداران، والدین جمع حاضرین، خانم رسولی هدیه بفرما. رحم الله لمن یقرأ الفاتحه مع الصلوات. وعجل اللهم في فرج مولانا صاحب العصر والزمان. صلى الله عليكم يا رسول الله و یا امیر المؤمنین و یا فاطمة الزهراء و یا حسن و الحسین سیدی شباب اهل الجنه و تسعة المعصومین من ولد الحسین. السلام عليك يا مولانا يا صاحب العصر والزمان. أجل الله تعالى فرجك الشريف جميعا ورحمة الله وبركاته. سلام. در درجه اول از حاج آقا صابری تشکر میکنیم، از آقا سید که محبت کردن، کمک میکنن در آشپزخانه، خیلی زحمت کشیدن، خیلی ممنونم. از شکریه خانم تشکر میکنم، کمک کردن برای سفره. از آتنا خانم تشکر میکنم، از فرید خانم عزیزم صبح اومدن اینجا زحمت کشیدن، تمیز کردن اینا رو. و حسن آقای عزیز دست بزنید برای مرسی آقا سید، مرسی همه عزیزان، مرسی همه عزیزان که محبت کردید. بسیار شب خوبی بود. اگه هر جا می‌خواستیم ببینیم اینطور برنامه رو ببینیم کلی باز پول بدیم. خیلی عالی، ممنون از همتون.
آقا عجبه شدید چی گفت؟ باشید که این همه مرد رو تو سمسم نه آقای خودی بمونم دعا کنید